برونکیال بریز ساوند که دیگه صداهای طبیعی ریوی هست که ماهیت هالو و توبولار داره، نسبت به وزیکولار پای پیشتر و بلندتر هستش و نسبت دم به بازدم تقریبا برابره، برخلاف وزیکولار که گفتیم که 3:1 هستی نسبت و بین دم و بازدم یک پازی وجود داره. اگه صدای برونکیال تو قسمت نای شنیده بشه نرمال، اما اگه تو قسمت پریفرال شنیده بشه ابنرماله و نشان دهنده آتلکتازی، پنومونی و پلورفیوژن هستش.